سلام عرض میکنم خدمت دوستای عزیزم. امیدوارم حالتون خوب باشه. توی برنامه امروز میخواستم با بهترین عملکردهای سال گذشته یعنی سال 2024 شروع کنم. بعد از اونم در مورد اتفاقای جالبی که امسال میتونه بیفته صحبت کنم. الان یک هفته است که وارد سال 2025 شدیم. توی این ویدیو میایم قهرمانای سال 2025 رو پیش بینی میکنیم و اتفاقای جالبی که میتونه بیفته. بچه‌ها این ویدیو به نظر خودم خیلی جالب میشه. تا آخر ویدیو با من باشین. امکان داره این ویدیو طولانی بشه، ولی خب من میام این ویدیو رو مثل همیشه قسمت بندی میکنم. دقیقه تموم قسمت‌ها رو هم میذارم توی کامنت‌ها. خب بچه‌ها حالا قبل از اینکه وارد بخش اول این ویدیو بشیم ممنون میشم همینجا ویدیو رو لایک کنین. دمتون واقعا گرم به خاطر حمایت. مرسی. دوستانی هم که واسه اولین بار دارن این ویدیو رو میبینن بهشون خوش آمد میگم. خوش اومدین به کانال فایتر دیلی. منم مزدک هستم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون بیاد بچه. آقا بریم وارد قسمت اول این ویدیو بشیم. ما توی این یک ماه اخیر هم توی اینستاگرام هم توی یوتیوب چند تا نظرسنجی گذاشتیم و در مورد بهترین فایتر سال، در مورد بهترین فایت سال و چیزای دیگه از شما پرسیدیم. شما دوستانم اومدین اینجا رأی دادین. الان یکی یکی با هم دیگه اینجا اینا رو نگاه میکنیم. اول به رأیی که شما دادین نگاه میکنیم با هم دیگه. بعد از اون منم حالا میام نظر خودم رو میگم. حالا شما هم باز میتونین بیان زیر این ویدیو نظر خودتون هم بگین. ولی خب اجازه بدین از بهترین فایتر سال شروع کنیم. دوستان شما توی یوتیوب الان اینجا نزدیک 1800 نفر رأی دادن، توی این نظرسنجی شرکت کردن. 75% رأی دادن به الکس پریرا، 20% رأی دادن به ایلیا توپوریا، 2% به دریکس دوپلسی، 2% به هواکین باکلی. حالا ببین بچه، چرا ما این 4 نفر رو اول انتخاب کردیم؟ بذار اینو بگم. ببین بچه، الکس پریرا اولندش که 3 تا دفاع داشت از عنوان قهرمانیش. هرچی فایت‌ها مهمتر و بزرگتر باشن به نظر من ارزشش بیشتره و فعالیت هم ما توی این داستان بهش دقت کردیم. الکس پریرا 3 تا دفاع داشت از عنوان قهرمانیش. هم فعال بود، هم فایت‌های بزرگی رو برد، یعنی 3 تا تایتل فایت برد. 2 تا قهرمان سابق رو شکست داد، جمال هیل و یوری پروهاسکیا، و دفاع آخرش هم که مقابل خلیل رامتری بود. ایلیا توپوریا فقط 2 مبارزه انجام داد، ولی مقابل 2 تا از اسطوره‌های دسته پروزن UFC، الکساندر ولکانوفسکی و مکس هالووی. دریکس دوپلسی هم 2 تا فایت بیشتر انجام نداد، ولی مقابل کیا اومد اول کمربند آورد مقابل شان استریکلند، یعنی اونجا یه تایتل فایت برد، ارزش اون فایت خیلی زیاده. بعد از اون اومد اسرائیل آدسانیا رو متوقف کرد و اونم خیلی به نظر من کار گنده بود، چون که اسرائیل آدسانیا هم حالا یکی از اسطوره‌های میان وزن UFC، یعنی با توجه به تعداد دفاعی که کرده و اینا یکی از اسطوره‌های میان وزن UFC در حال حاضر. از کریس وایدمن و لوک راکولد و اینا بیشتر دفاع کرد. منظور اینه که دریکس دوپلسی هم 2 تا فایت بزرگ آورد. حالا شاید بعضیا فکر کنن چرا هواکین باکلی که اصلا قهرمان نبود. هواکین باکلی 4 تا مبارزه انجام داد توی سال 2024. اومد نورسلطان روزیبوئه وزد. بزن اینجا من بیام اینا رو بیارم واسهتون. الان عکس‌ها رو فقط می‌خواستم بهتون نشون بدم. واکین باکلی اگر اینجا نگاش کنین توی سال 2024 از اینجا این نورسلطانه. نورسلطان روزیبوئف ازبکیه، مال ازبکستانه و تجربه خیلی بالایی داشت. یعنی اومده بود وارد UFC شده بود یه جوری که همه میگفتن وای یکی از این داغستانی‌ها دوباره وارد شد. حالا داغستانی که نیست ولی خب یکم شبیه اوناست دیگه. توی منیجمنت تیمش همونه، منیجرش همونه، همون تو همون تیم علی عبدالعزیز ایناس و اینا.
تجربه بالایی داشت، اومد توی UFC چند تا برد داشت، خورد به باکلی. اکثرا میگفتن شاید باکلی ببازه، باکلی اومد زدش، حتی ناکداونش کرد، تیک داون گرفت، یعنی فایت خوبی رو برد. بعد از اون اومد آها ببخشید من گفتم چرا ویسنت لوکه نیست، ببخشید اول ویسنت لوکه رو زد. من فکر کردم نور سلطان رو قبل از لوکه زد، ولی خب لوکه رو زد. لوکه من گفتم لوکه دیگه افت کرده، خودش نیست نسبت به سابق. من این بردو خیلی خفن نمیدونستم، ولی خب وقتی که اومد روزی بوئم زد دیگه گفتم بابا بی خیالی، این الان روی دور برده خیلی پیشرفت کرده. حالا بماند که توی سال قبلش هم 2 نفر دیگر هم زده بود توی ولترویت، یعنی الان 5 تا برد پشت سر هم داره تو ولترویت. به هر حال بعد از روزی بوئف اومد استیون تومسون رو ناکوت کرد که قبل از خودش آنتونی پتیس بود که ناکوتش کرد، یعنی سالها پیش متوقف کردن این هم کم نیست. بعد از اونم اومد کوبی کوینگتون رو کتک زد تو همون سراندی که داشت مبارزه میکرد. حالا بردش ولی کتکش زد، یعنی کسای زیادی نیستن که اونجوری کوبی کوینگتون اونجوری بزن خونین و مالین کنن. این اومد اونم زد، 2 تا تایتل چالنجر سابق رو زد. الان هم شده کجا؟ الان اومده کجا؟ توی ششم. یعنی من هیچ زمانی فکر نمی‌کردم مثلا این بیاد تو رنک 6 مثلا. حالا الان به زودی یکی از این کانتندرها میشه. همین الان هم یکی از اون کانتندرهای ولترویت یا همون دسته فوق سبک وزن. به خاطر همین بود که ما این 4 نفر رو انتخاب کردیم. یعنی این 4 تا به نظر من خیلی بردای خوب و باکلی هم فعالیت زیادی داشت و خودش رو یهویی رسوند به تاپ 10. الان نفر ششمه. میدونید به نظر من این خیلی پیشرفت خیلی زیادی داشت. حالا شاید مثلا میشد مراب دوالیشویلی هم گذاشت. مراب دوالیشویلی 2 تا فایت انجام داد، یکی مقابل هنری سهودو که سنش رفته بالا، یکی هم اومد شان اوملی رو زد. اونم آدم شاید میتونست بذاره اینجا، ولی خب به هر حال فرقی نمیکنه. شما دوستان رای دادین به الکس پریرا، منم رای میدم به الکس پریرا. من بین الکس پریرا و ایلیا توپوریا خیلی سبک سنگین کردم. متوجه هستم الان میگین آقا ایلیا توپوریا 2 تا از اون اسطوره ها رو زده و از لحاظ اسم بخوایم حساب کنیم، اگر مثلا این یه ترازو اینجا داشته باشیم، اسم مکس هالووی و الکساندر ولکانوفسکی بذاریم توی یه کفه ترازو، از اون طرف یوری پروهاسکا، جمال هیل و خری راونتری هم بذاریم توی اون کفه ترازو، وزن واقعیشون رو نمیگم و از لحاظ دستاوردهاشون توی یو اف سی دارم میگم، کمربندایی که بردن، عنوانهای قهرمانی که بردن، اون اسم و رسمی که دارن توی یو اف سی رو دارم میگم. اگر اینا رو بزنیم تو 2 تا کفه ترازو، به نظر من اسم ولکانوفسکی و اسم مکس هالووی سنگین‌تره. و ایلیا توپوریا تازه چیکار کرده؟ 2 تاییشون رو زده ناکوت کرده. هالووی هم تا به حال کسی اونجوری ناکوت نکرده بود که این توپوریا اومد ناکوت کرد. ولی ولکانوفسکی به نظر من عجله کرد که برگشت مقابل خیلی سریع با ایلیا توپوریا مبارزه کرد. چند ماه قبلش به اسلام مخاچف ناکوت شده بود. یعنی اونجا اگر شاید یه 2 ماه دیگه مثلا صبر میکرد شاید بهتر بود واسش. فقط اون یکم واسه من جای سوال داره. البته خب من با خودم اینجوری فکر میکنم حتی اگر توی اوجشم، یعنی تو اوج که الان دیگه نیست ولکانوفسکی، حتی اگر 2 ماه دیگه هم صبر میکرد بازم شاید میباخت. ولی خب ایلیا توپوریا فقط 2 تا مبارزه انجام داده، ولی الکس پریرا همونجوری که گفتم 3 تا دفاع داشته. و یه چیز دیگه، چرا حالا من میگم الکس پریرا، یه چیز دیگه، دلیل دومش اینه که حالا من اینجا برداشو نمیخوام اینجا بذارم، یه رکوردی هم زد الکس پریرا. اون 3 دفاعی که انجام داده بود توی 1 سال، مدت زمان اون 3 تا دفاع 175 روز بود. این یک رکورد توی یو اف سی. قبل از الکس پریرا این رکورد مال راندا راوزی بود که توی 189 روز 3 تا دفاع انجام داده بود. ولی الکس پریرا اومد 3 تا دفاعش رو توی 175 روز انجام داد. علاوه بر اون چی؟ 2 تا قهرمان سابق رو ناکوت کرد. همه رو تموم کرد. و یوری پروهاسکا درسته که دستاوردهاش مثل ولکانوفسکی و مکس هالووی نیست، ولی قهرمان سابق بود.
جامال هیل هم قهرمان بود، قهرمان سابق بود. 2 تا قهرمان سابق رو زد و خری رانتری هم خیلی مچاپ سختی بود واسش و اینا رو هم تازه بذاریم کنار. یه چیز دیگه، الکس پریرا توی UFC 300 اومد اون کارتو نجات داد. یعنی مرخصی بود واسه خودش، رفته بود استرالیا، مرخصی بود، داشت امضا میکرد، طرفدارا رو میدید. بعد یوی یو اف سی کسی رو نداشت بذاره اونجا، زنگ زد، این یه جورایی اومد شورت نوریس قبول کرد، یعنی مدت زیادی واسه آماده سازی نداشت. همینطور توی کارت بعدی هم اومد یه کارت دیگه هم نجات داد. الان دقیقاً همه چیز یادم نیست، ولی توی فایتش با خلیل راونتری اونجا حتی دندش شکسته بود، مریض بود. یعنی منظورم اینه که خیلی آماده نبود. الان اون دومی کارتی که اونجا اومد نجات داد، فکر کنم بذارین الان اینجا با هم دیگه نگاه میکنیم، شاید دارم اینجوری کارو سخت میکنم. اینجا بریم، اینجا این ایلیا توپوریا، این هم الکس پریرا. کدوم کارت بود؟ یو اف سی. الان اینجا ننوشته. به هر حال فرقی نمیکنه اینجا. الان یادم نمیاد آقا. به هر حال فکر میکنم این کارت هم اگر درست یادم باشه اومد یکم اینجا اومد نجات داد. فرقی نمیکنه. 2 تا شورت نوریس قبول کرد مقابل خری راونتری، هم یه جورایی مصدوم بود ولی اومد قبول کرد. یعنی حتی بحثش بود که شاید این فایتو کنسل کنن. یو اف سی هم در جریان بود. شانس آوردیم کنسل نشد، چون که اگر این کنسل میشد فایت رکل پنینگتون و جولیانا پنیا شده بود مین ایونت. ولی خب خدا رو شکر اومد مبارزه کرد. خیلی هم فایت سختی بود واسه الکس پریرا. اومد خری راونتری رو توی راند 4 متوقف کرد. خیلی فایت جذابی بود، یکی از دیدنی ترین فایت های سال بود و رکوردی که زد، یعنی توی 175 روز 3 تا دفاع داشت. من میگم الکس پریرا فایتر سال بود. این از این. بریم آقا در مورد بهترین نوکوت سال صحبت کنیم. نوکوت مکس هالووی مقابل جاستین گیچی رو گذاشته بودیم. نوکوت ایلیا توپوریا مقابل مکس، وای نوشتم هالووی، توپوریا مقابل ولکانوفسکی. اینجا اشتباه نوشته بودیم توی این نظرسنجی، ولی خب عکس ولکانوفسکیه. و وینیسیوس اولیویرا مقابل سوپای، برناردو سوپای، و داستین جاکوبی مقابل پترینو. ما این 4 تا رو گذاشته بودیم. حالا یکی از چند تا از بچه‌ها اومده بودن گفته بودن که چرا شارابوتین ماگومدوف رو نذاشتیم. اونم قشنگ بود، اونم آره، اونم قشنگ بود، شاید اونم آدم میتونست بذاره. ولی ما وقتی که میگیم نوکوت یعنی یه نوکوتی که دیگه کسی تکون نخوره، یعنی بیهوش بشه، اونو میگیم نوکوت. توی یو اف سی مثلا میان الکس پریرا رو میذارن مقابل جمال هیل، اون نوکوت نشده بود هنوز. متوجه چی میگم؟ نوکوت جالب دیگه ای هم بود، ولی خب ما نوکوتایی میگیم که یعنی دیگه یارو تکون نخوره، بعد از اون بیهوش شده باشه. شارا ماگومدو وقتی که اون پتروسیانو با اون 2 تا سپینینگ بک فیست زد، ناک داون کرد، اون یارو بلند شد، هنوز داشت حرکت میکرد دیگه. اونم حالا ناکوت حساب کردن، قشنگ هم بود، خیلی قشنگ بود، ولی میگه هنوز داشت تکون میخورد، داشت حرکت میکرد و اینا. هالووی وقتی که گیچی رو ناکوت کرد، روح گیچی از بدن جدا شد، شهید شد. توپوریا وقتی که ولکانوفسکی رو زد تو هوا، این عکس رو میبینین اینجا، ولکانوفسکی تو هوا یعنی اصلا بیهوش شده بود. وینیسیوس اولیویرا وقتی که سوپای رو ناکوت کرد، سوپای اصلا اونم بیچاره روحش از بدنش جدا شد. جاکوبی هم ناکوتش یکم آدمو یاد ناکوت کامارو عثمان بود، ماسویدال رو ناکوت کرد، آدمو یکم یاد اون میندازه. اینم بیهوش شد. این 4 تا ناکوت. البته یکی دیگه هم بود دوست داشتم بذارم، مایکل جانسون و آزایتار، اونم خیلی نوکوت بدی بود. ولی خب فرقی نمیکنه. شما دوستان الان اینجا اکثرا رای دادین به مکس هالووی. آدم چه جوری میتونه نوکوت مکس هالووی رو رای نده به مکس هالووی؟ من نمیفهمم.
کاری به تکنیک و چجوری نوکوت کرده اینا رو ندارم. سر کمربند قهرمانی baddest motherfucker in the game BMF، خفن ترین فایتر دنیا، خفن حالا بگیم گنگستر ترین فایتر دنیا، وحشی ترین سرسخت ترین فایتر دنیا، توی ثانیه آخر مکس هالوی اینجوری من اشاره کرد وسط اکتاگون، من این شانس رو به تو میدم، من میدونم 4 تا راندو بردم یا من برندم، با دسیژن من میبرم، این شانس آخر رو به تو میدم که بیام اینجا منو ناکوت کنی جاستین گیچی، چون که دوستت دارم این شانس رو بهت میدم. اومدن ایستادم وسط دوئل کردن، قشنگ مثل یه دوئل بود دیگه، یا همون راشان رولت بود، مثلا یه تیر میزنن تو 7 تیر اینجوری تاپ میدن، اونجوری بود دیگه. و اون وسط یه جوری جاستین گیچی رو ناکوت کرد که این ناکوت حالا چیزی هم از جاستین گیچی کم نمیکنه، یک جنگجوی واقعیه. دمشون گرم، دم دوتایشون گرم که این صحنه رو به ما دادن که سالها ببینیم و لذت ببریم. اون ناکوت با اون شرایط ثانیه آخر فایت اصلا ردخور نداره مکس هالوی. من اصلا نمیفهم چجوری یکی دیگه میتونه بیاد مثلا رای بده بهش، یکی دیگه میگه شارا چجوری شارا بی خیال. میگم اون ناک داونش باحال بود ولی خب هالوی یه چیز دیگه بود با بی خیال. آقا بهترین ساب میشن سال 4 تا ساب میشن گذاشتیم، یکی مال شیماev مقابل رابرت وریکر، دوپلسی مقابل آدسانیا، مخاچه مقابل پوریر، پیمپلت مقابل بابی گرین. یکی دیگه هم اینجا میخواستم بذارم ویسنت لوکه و تمبا گوریمبو، دلم خنک شد زد این تمبا گوریمبو رو خوابوند بیهوشش کرد، خیلی خوشحال شدم واسه لوکه، اونو دوست داشتم بذارم ولی خب دلیل این که بیهوش شدن تمبا گوریمبو رو نذاشتم این بود که قبل از اینکه اون دارسچوک رو بگیره و خفش کنه یه ضربه بهش زده بود، یکم گیج شده بود تمبا گوریمبو، یعنی توی حالتی بود که یه مقدار گیج بود، شاید اونقدر 100% از خودش نتونست دفاع کنه. ولی مثلا پدی پیمپلت وقتی که بابی گرین اینجوری زیرگیری کرد گردنش رو گرفت، اول رفت گیوتین گرفت، بعدا حالا اینجوری آرم بار گرفت و اینا، مخاچبم قبل از اینکه حالا بیاد پوریه رو خفه کنه اون انکل پیکو داشت، اینجوری مچ پاشو گرفت اینجوری تابوند انداختش، میدونی یعنی اینجوری نبود که پوریر گیج شده باشه بعدن خفش کنه، قشنگ همه چی رو برنامه بود. دوپلسی هم مقابل آدسانیا هم تقریبا همونطور، یعنی آدسانیا واسه اولین بار توی دوران حرفه‌ایش توی یو اف سی اصلا سابمیت شده بود. کی اومد این کارو کرد؟ دوپلسی اصلا اومد واقعا خفش کرد، خیلی بال بود. چیماev هم که همه دیدیم اومد دندونای جلوی رابرت وریگر کاملا رفت تو، 54% رای دادن به چیماev، بیشتر به خاطر اون که اون دندونای اون شکست، من بیشتر فکر می‌کنم به خاطر اون بود، چون که فقط به خاطر اونه که خیلی اکثرا رای دادن من فکر میکنم، چون که یه جورایی یه چهره وحشتناکی از همزه چیماev درست میکنه. ولی من اینو میدم به اسلام مخاچف، خیلی با برنامه اونجا اومد توی راند 4 خفش کرد، به نظر من خیلی خیلی قشنگ بود. راند 4 هم این کار انجام داد، فایتی که نزدیک بود نسبتا واسه مخاچف یعنی راحت نبرد اون فایتو، اومد قشنگ رو برنامه نشون داد که تمرکز داره تا حتی تا اون آخرای فایت. گفتم راند 4 بود یا راند 5 الان درست یادم نیست، ولی فکر می‌کنم راند 5 بود. اینجا نگاه کنم. به هر حال من اونو میدم به اسلام مخاچف، شکم نمی‌کنم. اینجا نگاه می‌کنم راند 5 بود، داره راند 5 بود، بله آخر فایت بود، نشون داد که واقعا تمرکز داره حتی تا آخر فایت. آقا اینم از این، من میدم به مخاچف. بهترین فایت سال پریرا راوند 3، مخاچف پوریر، اورولبای ربکی، زلهوبر و ریبوویچ. من دوست داشتم یه فایت دیگه هم اینجا بذارم، البته خب فایتای خوب زیاد داشتیم ولی اگر این فایتو میذاشتم همه آقا بی خیالی چه فایتی می‌خوای. من دوست داشتم فایت الجمین استرلینگ و موفسار اولوف، من به نظر من جذاب بود بچه‌ها.
با وجود اینکه اصلا مشت نمیزن، همش داشتن غلط میخوردن و کشتی میگرفتن و همش غلط یه فایت نفسگیر و به نظر من واسه من جذاب بود. یعنی همش مشت و لغت نیست. یکم منو یاد اولین فایت آرمان ساروکیان و اسلام مخاشف انداخته بود. به هر حال فایت اونم به نظر من جالب بود. خیلی سخت بود. فایت خیلی سختی بود واسه دوتاییشون. به خاطر هم اون فایت رو دوست داشتم. ولی خب حالا اونو نذاشتم. مردم بیشتر بزن و خون دوست دارن. به خاطر همین این 4 تا رو گذاشتیم. فایت مخاشف پوریر خیلی دیدنی بود. واقعا دیدنی بود. پریرا راونتری هم دیدنی بود. زلهوبر و ریبوویچ توی اون سالن سفیر، اون سالن گرده توی لاس وگاس خیلی فایت دیدنی بود. زلهوبر و ریبوویچ. اورول بای ربکی واسه من خیلی وحشتناک بود بچه. با وجود اینکه اون چه میگن فایت ماخاچه و پوریر خیلی دیدنی بود، اهمیتش خیلی بیشتر بود. فایت اورول بای و ربکی یکی از احساس میکنم روحشون رو اونجا گذاشتن، یعنی با تمام وجود اونجا مبارزه کردن اورول بای و ربکی. مخصوصا اورول بای راند یه گردی اینجوری زیر چشش وا شد، اصلا قشنگ انگار مثل یه توپ تنیس زیر چش اورول بای. بعد همه فکر میکردن تو راند 2 ربکی داره میبره، تقریبا تمومش کرد. بعد توی راند 3 این ابروهای ربکی اصلا پاره شده بود، خون تو تمام سر و صورتش، حالا دیگه نمیدید. حالا این دفعه شد نوبت اورولبای. اورولبای نزدیک بود دوباره بیاد فایتو ببره، یعنی خیلی بالا پایین بود. توی اون سراندی که ما دیدیم یه فایت سراندی بود، یه سراندی وحشتناک بود. کوین لی که الان دیگه توی یو اف سی نیست، توی فایتش مقابل یه برزیلیه بود، ترینالدو، فرانچیسکو ترینالدو، توی برزیل مبارزه داشتن. کوین لی میگفت آقا من توی فایتم با فرانچیسکو ترینالدو یک قسمتی از روحمو توی اون قفس گذاشتم، یعنی وقتی که از اونجا رفتم بیرون یعنی اصلا انگار یه قسمتی از بدنم جدا شده بود، یعنی دهنم صاف شد تا اومدم اون فایتو بردم. این داستان این دوتاست، یعنی میگم یه قسمتی از خودشون رو توی اون رینگ گذاشتن، توی اون قفس، بعد رفتن بیرون. باید ببینیم فایت بعدیشون چه جوریه، آیا همون چون خیلی انرژی ازشون گرفت اون فایت. به هر حال مخاچپوری از لحاظ اهمیت خیلی بالاتر از بقیه بود، ولی به نظر من از لحاظ خونین بودن و بالا پایین رفتن فایت و همه این چیزا، فایت اورولبای و ربکی. بچه الان یادم اومد رفتم قشنگ نگاه کردم وقتی که داشتیم در مورد بهترین فایتر سال صحبت میکردیم، دوباره برگشتم به اون، چون که الان میخوام در مورد بهترین فایتر زن سال صحبت کنم. ولی قبل از اون الکس پریرا کارت یو اف سی 300 یو اف سی مین ایونت نداشت. خب یعنی شایعش بود که شاید کانر رو چندلر بشه، نشد. بعدا میگفتن شاید حمزت بیاد، اونم ویزا نگیره. بعدا گفتن شاید مخاچف هم که مارمزون بود نمیخواست بیاد. به خاطر همین شورت نوریس اومد یو اف سی 300 و اونجا نجات داد، مین ایونت شد با جمال هیل. بعد از اونم اینجا توی کارت یو اف سی 303 اینجا هم باز اومد جانشین کانر و مایکل چندلر شد. یو اف سی اومده بود کانر و مایکل چندلر رو واسه این کار در نظر گرفته بود، ولی خب کانر حالا هم 60 پاش شکست، چی شد یهویی نیومد دیگه، و به خاطر همون شد دوباره اومد این کارت رو نجات داد و با گیری پراسکا مبارزه کرد. به خاطر همین میگفتم یعنی 2 تا کارت رو نجات داد. فایت بعدیش هم که مورد خری رانچوی بود مصدوم بود یه جورایی، ولی اومد مبارزه کرد، برد توی 175 روز. این از این. آقا بریم در مورد بهترین فایتر زن سال صحبت کنیم. اینجا ما نذاشتیم. ببین بچه‌ها در مورد فایتر زن سال، چون که زنا هیچ کاری نکردن تو یو اف سی خداییش. الان من یکی رو دارم خیلی هم گزینه قشنگ و جالبیه، خوشتون میاد، چون مطمئنم خیلی‌ها نمیدونن. ولی اگر ما بذار اینجا ببندم کامل، فایترهای زن رو نگاه کنیم و شفچنکو، ویلی ژانگ،
جولیانا پنیا، هیچ کدومشون هیچ کاری نکرد که مثلا من بیام بهشون بگم بهترین فایتر زن سال کی بود. جولیانا پنیا بعد از 2 سال دوری اینا اومد، یعنی هر 4 سال یه بار میاد مبارزه میکنه. اغراق دارن میکنن، ولی خب خیلی طول میکشه تا این جولیانا پنیا بیاد مبارزه کنه. اومد رکل پنینگتون رو زد، اونم اصلا یه فایتر نچسب. خوشحال شدم مثلا جولیانا پنیا اومد بردش، فقط رفته بود رو مخمون این رکل پنینگتون. شفچنکو هم که اومد کمربندش رو پس گرفت از الکسا گراسو، اون به نظر من شاید ارزشش حتی بیشتر بود. ژانگ هم که فقط یه دفاع بیشتر نداشت مقابل یان ژانان. چی یعنی مثلا من بیام اینجا به کی رأی بدم؟ مثلا هر کدومشون یه فایت انجام داد. بقیه‌شون که مثلا قهرمان نبودن و آدم میتونه توشون پیدا کنه، ولی من به یکی میخوام این جایزه رو بدم که مثلا توی یو اف سی نیستش و اونم داکوتا دیچواس، فایتر انگلیسیه، قهرمان فلایویت پی اف ال بدون شکست. خیلی دیدنیه این دختره. این در آینده اگر مثلا شما فکرشو بکنید، اگر الان از من بپرسین که داکوتا دیچوا بزنین توی کلاس وزنی شفچنکو کی میبره، من میگم دیچوا میبره. من به نظر من این میبره. بدن اندام اولا یه جورایی چارشونه است دخترا، قدش یکم بلند، دست و پاهای بلند و خوش تکنیک. فایتر خیلی خوبیه، بادی شاتای وحشتناکی میزنه و خیلی فینیش داره. الان نگاه کنید چند تا فینیش داره. 26 سالش هم بیشتر نیست. یه ساب میشن داشته، یه دسیژن 12 تا کیو تیکیو، 4 تا مبارزه انجام داد توی پی اف ال امسال. قهرمان پی اف ال رو توی راند دوم متوقف کرد، کسی که قبلا هم مقابل شفچنکو نزدیک بود ببره، تالیا سانتوس. تالیا سانتوس وقتی که با شفچنکو مبارزه کرد با سپلیت دسیژن باخت. خیلی‌ها بعد از فایت میگفتن آقا تالیا سانتوس اومد برد، تالیا سانتوس اومد برد. از یو اف سی جدا شد، با یو اف سی یکم چیز شده بودن، شاخ تو شاخ شده بودن. این از یو اف سی جدا شد، رفت توی پی اف ال قهرمان شد و دیچوا اومد حلواش کرد توی راند دوم. توی راند دوم متوقفش کرد، کاری که شفچنکو به زور تا راند پنجم هم نتونست. هیچی، این فعال بود. پارسال هم قهرمان پی اف ال یوروپ شده بود، قهرمان اروپا شده بود، الان اومده بود قهرمان دنیا شده بود توی پی اف ال. چون که پی اف ال مثلا میگن آقا اول تو بیا تو اروپا ببر، بعدن حالا بیا وارد اون پی اف ال بزرگ بشو، اون پی اف ال اصلیه که تو آمریکاست. الان مثلا پی اف ال هم داریم تو عربستان، پی اف ال منا، اون فقط مال مخصوص همون کساییه که مثلا مال خاورمیانه. حالا مثلا بچهای ایرانی اونجا بودن، عربا توش بودن. اونجا مثلا در چه میگن، اونا هنوز با اون فایترهای جهانی مبارزه نکردن، اون پی اف ال اصلیه. ولی خب حالا این دختره هم مال قسمت اروپا بود، توی اروپا اومد اونجا برد، بزرگ شد، اومد توی دنیا رو هم حلوا کرد، اصلا همه رو در و داغون کرد. این بدون شک بهترین فایتر زن سال واسه من. یک پیش بینی هم بکنم، من لابلای این چیزا پیش بینی میکنم این سال آینده وارد یو اف سی نمیشه متاسفانه. من فکر می‌کنم یه سال دیگه توی پی اف ال باشه، 2 سال دیگه وارد یو اف سی میشه، قهرمان یو اف سی میشه. این از اوناییه که روش نوشته شده یو اف سی. میدونید دیدین مثلا تیم فوتبال رئال مادرید هست، بعضی از این بازیکن‌های گنده رو همه میدونن آقا مثلا فلان بازیکن در نهایت میره رئال مادرید. متوجه اینم اصلا آدم میدونه که این در نهایت میره یو اف سی. پی اف ال اومده اینجا دیگه، پی اف ال چی داره مثلا به این دختره بده؟ اصلا زده همه رو داغون کرده، چی داره ببره اونجا؟ متوجه این پول درست حسابی هم فکر نمی‌کنم اونجوری در بیاد. بیاد توی یو اف سی هم خوشگله، هم انگلیسیه، حالا نصفش بلغاریه، ولی خب یعنی یه پکیج کامله. میدونین تنها بدیش اینه که کل کل نمیکنه، مثل اون راندا رازی پررو نیست. دختر خوبیه بدبخت، یعنی مهربونه، یعنی اینجوری دوست نداره کل کل کنه و اینا. به خاطر همین شاید اونجوری بود، یعنی میشد یه پکیج کامل.
راندا راوزی یه پکیج کامل بود، یه پاکت کامل بود. همه چیزو داشت. مثلا کنر هم یه چیز کامل بود. حالا انگلیسی بلد بود، کلکل بلد بود ناکوت کنه فلان و اینا. اونم یه پکیج کامل بود. به هر حال این فایتر زن سال واسه من. خب بریم وارد بهترین آپست سال، بزرگترین آپست سال. آپست یعنی غیر منتظره ترین برد سال. یکی برد بلال محمد و قهرمانیش بود مقابل لیون ادواردز که توی خونه لیون ادواردز بود توی انگلیس. یکی برد روگ مقابل آناتولی مالیخین. یکی نیل منگنی مقابل مایک مالات. یکی ویتور پترینو مقابل انتونی اسمیت. چرا ما این دوتا آخری رو گذاشتیم؟ چون ببین بچه‌ها توی فایتایی که ما داشتیم نگاه می‌کردیم، آخه این دوتا آخری مثلا این نیل منگنی و مایک مالات. نیل منگنی که همه میدونین دیگه، لشکر سیاهی امشو کجایی، آرتیست میاد سر وقت تو خواهی نخواهی. بزرگترین لشکر سیاهی یو اف سیه، از قضا سیاه‌پوست هم هست. نیل منگنی آقا یه لشکر سیاهی به تمام معنا. مایک ملات هم یه کانادایی خوشگل که یو اف سی میخواست به هر قیمتی اینو گنده کنه. آقا اینو میخواست وارد کنه، اینو یه قربانی گذاشتن جلوش که این بیاد نیل منگنی رو بزنه وارد رنکینگا بشه. بعد مثلا میگه آره مثلا یه کانتندر کانادایی جدید. قشنگ یه لشکر سیاهی گذاشتن جلوش. ولی بعد فهمید که همون راند دومینا فهمید که شاید این اونجوری نبود که من فکر میکردم. راند 3 همه چی برگشت. نیل منگنی زد، متوقفش کرد. آخر راند 3 بود. زد تموم برنامه یو اف سی واسه این کانادایی‌ها خراب کرد. آرتیست شد نیل منگنی. این غیر منتظره بود چون که همه اصلا واقعا مثل یه کادو داده بودن به مایک ملک که ببین کادوشو ورداره، فقط نتونست کادو رو ورداره. همینطور ویتور پترینو و انتونی اسمیت. ویتور پترینو یه استعداد برزیلی توی دسته لایت هیوی ویت، همه گفتن وا یه کانتندر جدید داره وارد میشه فلان، یه مدعی جدید گنده یغور اینجوری بدون شکست. خیلی ها متوقف کرده بود. یه لشکر سیاهی دیگه اومدن بهش کادو دادن. هیچی. انتونی اسمیت یه غیرتی شد. اون یه زیرگیری کرد، اینجوری گردنش گرفت، گیوتین گرفت، تمومش کرد تو رانده 1 تو خونهش تو برزیل. اینم غیر منتظره بود. به هر حال این دوتا رو اول گفتم. حالا بلال محمد و لیون ادواردز، بچه‌ها یادتونه اون موقع آدمای زیادی نبودن میگفتن بلال محمد. حالا من اینجا مینشستم میگفتم من خودم پیش بینی کردم بلال محمد میبره، ولی آدمای زیادی نبودن میگفتن بلال محمد بلال محمد. به خاطر همین به نظر من غیر منتظره بود. تازه چی تو خونه لیون ادواردز بود. از طرف دیگه روگ و مالیخین و اینا غول کرده بودن. مثلا خیلی از این ایرانی‌ها مالاخین رو غول کرده بودن. بابا مالیخین هم من اون موقع بهتون میگفتم آقا اینقدر گنده نیست که شما دارین فکر میکنی. البته من اینم بگم وقتی که داشتم پیش بینی میکردم میگفتم مالیخین میاد روگو میزنه، چون من فکر می‌کردم روگ نفسش تموم میشه تو دوران، در حالی که اینجوری نبود. کاملا اشتباه میکردم. واسه خودم واقعا غیر منتظره بود. خیلی قاطعانه نیومد ببره روگ یعنی، ولی خب بهتر بود به نظر من. منم میگم آقا، منم میگم روگ. اول خواستم میگم بلال محمد ولی میگم روگ چون که همون خیلی الکی تبلیغ زیادی بود روی مالیخین و من خودش فکرش نمی‌کردم. واسه خودم غیر منتظره ترین بود، چون که من همین الان اومدم گفتم آقا به نظر خودم بلال محمد میومد میبرد. اینجوری هم شد. ولی آدم بعضی وقتا پیش بینی میکنه درست در میاد، خوشحال میشه خودش. ولی خب روگ من واقعا فکرشو نمیکردم. فکر میکردم توی دوران اینا دیگه مکس راند 3 دیگه نفسش بریده باشه، ولی خب اومد برد. آقا دمش گرم. اولین قهرمان سنگالی وان چمپیونشیپ شد. بهش آدم باحالیه. خوشحالم واسش. به نظر من روگ این آپست سال بود. بریم واسه بهترین کارت سال. خب بهترین ایونت سال اکثرا رای دادن به UFC 300. منم یه رای میدم به UFC 300.
آدم چجوری میتونه به UFC 300 رای نده آخه؟ فقط همون عده‌ای که اینجا فقط عشق مثلا فقط فایترهای مسلمون و داغستان و اینا رو دادن. کارت UFC 308 هم خیلی باحال بود ولی خب من مطمئنم اکثر اینجا شاید به خاطر حمزت رای دادن. یعنی یه چیز کلی نگاه نکردن. البته خب فایت ایلیا توپوریان خیلی خفن بود، اینم خیلی خفن بود. کارت خیلی خفنی بود. آنکالایف راکیش اصلا خیلی خسته کننده بود. خیلی‌ها که اصلا مطمئنم لیرون مورفی و دنیگر اصلا نمیشناختن. حالا این شاره هم طرفدارای خاص خودشو داره. بقیه‌اش هم خیلی خوب بود. مثلا اینا فایده خیلی جالبی شدن. فرید بشارت توش بود. ولی از لحاظ اسم و شهرت بخوایم بگیم، مثلا حالا این شارا واسه خیلی‌ها معروفه، آنکالائف، حمزه و ویتیکر و این. ولی خب حالا مثلا نگاه کنین UFC 300 چیه؟ بقیه رو حالا نمیخوام رو یکی یکی برم نگاه کنم. ولی خب کلا UFC 300 بچه یه چیز دیگه بود. اولین فایت شب با 2 تا قهرمان سابق شروع میشد. کودی گاربرند و دیویسون فیگوردو. بابی گرین و جیم میلر، 2 تا از این اسطوره‌های قدیمی یو اف سی که جیم میلر همه رکوردهای یو اف سی دستشه. بیشترین تعداد فایت، چند تا رکورد دستشه به هر حال. کینگ گرین یا هم بابی گرین هم که خیلی جذابه. جسیکا آندراش هم که قبلا قهرمان بود با یه کانتندر. جیلین ترنر و رناتو مویکانا تقریبا میشه گفت 2 تا کانتندر. دیگو لوپز هم که اینم جالب بود. دیگو لوپز هم که میدونی الان داره گنده میشه. هالی هولم قهرمان سابق پی اف ال. کیلا هریسون، الجیم استرلینگ قهرمان سابق با کوین کیتر یه کانتندر. راکیچ و پراسکا قهرمان سابق. ببین چند تا قهرمان. چی میگن این بونیکال عشق یو اف سی که دارن هر کاری میکنن گندش کنن. چارلز اولیور، آرمان ساروکیان بابا بی خیال. جاستین گیچی، مکس هالو، اکسای قهرمان بی ام اف. این هم یه قهرمانی دیگه. جانگ ویلی و یان ژانون و آخر سر الکس پریرا با جمال هیل که مزد نوکودش کرد. جمال هیل هم داشت اون پشت اینجوری نگاه میکرد. اصلا نمیشه، ردخور نداره. این بزرگترین کارت سال بود. 1 2 3 4 5 این قهرمان سابق بود. میخوام بخاطر میگم 5 6 7 8 9 10 10 تا 11 12 تا قهرمان سابق. 12 تا قهرمان و قهرمان سابق توی این کارت بودن. درست شمردم یا نه ولی به هر حال این بدون شک به نظر من بهترین کارت سال یو اف سی بود. حالا بچه‌ها چند تا چیز دیگه که ما اینجا توی نظرسنجی نذاشتیم ولی خب باید در موردش صحبت کنم. یعنی ارزشش رو داره در موردش صحبت کنم. یعنی نمیشه از اینو بگذرین. به خاطر همین چند تا چیز دیگه اینجا می‌خواستم بهتون نشون بدم در موردش صحبت کنیم. خب بهترین کامبک سال یا بهترین بازگشت سال منظورم چیه؟ یعنی توی فایت کی مثلا برگشت. بذار اینجا یه چند تا عکس بیارم. حالا بچه‌ها توی این قسمت که داشتیم در مورد چه میگم بزرگترین بازگشت صحبت میکردیم. بازگشت به نظر من ببینین خیلی من میدیدم توی سایت‌های خارجی مثلا میگفتن نیل منگنی، همون داستانی که براتون تعریف کردم، در حال باختن بود، فایتو برگردوند و در نهایت اومد برد. اون یه بازگشت، یعنی اومد اون فایتو برد. ولی به نظر من شفچنکو توی الان فکر کنم 37 سالش باشه، توی این سن کمربندش رو باخته بود، دوباره اومد برگشت و گراسو رو شکست داد. اینم میشه در موردش صحبت کرد. ولی واسه من بزرگترین بازگشت سال بازگشت فرانسیس انگانو بود. انگانو اولین فایتش رو توی رشته بوکس مقابل تایسون فیوری انجام داد، باخت. ولی خیلی هم گفتن شاید برد، یعنی میگفتن آقا این اومده فایتو برده. حالا داورا به نفع تایسون فیوری گرفتن. خیلی فایت نزدیکی بود. اونجا اومد دمش گرم، با آرزوش رسید. اولین فایت بوکسش رو مقابل یکی از اسطوره‌های بوکس، حالا اسطوره نمیدونم بگیم، تایسون فیوری یکی از اون کله گنده هاست دیگه، یکی از اون اسطوره‌های بوکس.
یه فایت پایاپای مقابل اون انجام داد. بعد از اون مقابل جاشوا بد ناکوت شد. اون ناکوتی که شد دیگه کسی فکرشو نمی‌کرد شاید انگانو دوباره قدرتمند برگرده. مقابل جاشوا جوری ناکوت شد که تا به حال در دوران حرفه‌ایش اونجوری ناکوت نشده بود. بعد از اون پسر 2 سالش بیچاره جونشو از دست داد. پسرشو از دست داد. شما فکرشو بکنید یکی بچه‌شو از دست بده و بعداً دوباره برگرده. اومد مقابل رنان فهیرا، قهرمان PFL، اون غول برزیلی که واقعاً خیلی هم کلکل کرده بودن قبل از فایت. سعی می‌کرد یکم جنگ روانی رو بندازه. اومد اونو توی راند 1 متوقفش کرد. گراوند اند پاوند. دمش گرم. کسی رو دست انگانو نمیاد توی اون داستان. اونجا هم ناکوتش نکرد، وگرنه دوست داشتم بذارمش مثلا، یعنی اونم مثلا در موردش صحبت کنیم، مثلا یکی از اون ناکوتای سال. ولی خب ناکوت نکرد، یعنی اول بردش پایین بعد اونجا گراوند اند پاوند. اونم یعنی تو فکرم بود. حتی اون ناکوتی که شد مقابل انتونی جاشوا دیگه نمیتونه آدم بهش بگه مثلا فایتر سال. یعنی اگر اونم نسبتا خوب انجام داده بود شاید مثلا گفتیم انگانو به نظر شما انگانو فایتر سال شد یا نه، ولی خب باخت داشت دیگه. این از اون. این اولین چیزی بود که میخواستم در موردش بگم. حالا یه چیز دیگه، انتقاد ناپذیرترین فایتر سال. اینو هیچکی نگفته. آقا این جمال هیل اصلا یه چیز دیگه است. یعنی ببینید کسایی که معروف نیستن مثلا توی اینستاگرام دیدیم مثلا خیلی با هم کل کل میکنن و اینا، مثلا تو کامنت ها و اینا. این ببین خیلی از این آدمای معروف اصلا دیگه نگاه نمیکنن، چون دیگه وقتشو ندارن که مثلا بیان به همه جواب بدن و فلان کنن، با این کل کل کنن با اون کل کل کنن. این جمال هیل اصلا خیلی حساسه. یعنی اصلا کوچیکترین انتقادی رو نمیتونه قبول کنه، نه از فایترها نه از طرفدارا. تو طرفدارا که همین دیروز داشت یکی رو تهدید میکرد توی توییتر، یعنی مثلا داشت میگفت که اینقدر سر به سر من میذارین که من آدمامو میفرستم سر وقت شما، یعنی رفیقامو میفرستم که یه بلایی سرت بیارن. یعنی داشت تهدید میکرد توی توییتر. به هر حال خیلی حساسه جمال هیل. یعنی مثلا مایکل بیسپینگ یه حرفی زده بود، مثلا داشت در موردی که از فایتاش صحبت میکرد با الکس پریرا، آره اینجوری اونجوری، یا اصلا ردخور نداره، سریع جواب میده. اصلا هم میشه بهش گفت نمیدونم بهش بگیم بدترین بازنده. بعد از فایتش با الکس پریرا، چون که میگفت آقا بهم یه ضربه زد تو بیضه بندم، من به داور گفتم اوکیه من میخوام ادامه بدم، ولی همون یه لحظه که داور اومد بینمون این فاصله رو بس، بعد داور مثلا بهش میگه آقا برو از اول یکم ریست کنه همه چیز، یکم اینجوری ببرش کنار، بعدن دوباره بگه شروع کنید. ولی اون سری توی اون لحظه که داور اومده بود نزدیک، این فاصله رو بسته بود. وقتی که دوباره داور رفت بیرون، این سری به من ضربه زد، مثلا ناکوت هم کرد. اون حالا شاید خیلی بهانه خیلی بدی نبود، اونو قبول میکنم یکم ازش تا حدودی، ولی کلا اینکه جواب مردمو میده و اینا اصلا خیلی واسه خودم خیلی عجیب بوده. این از این. یه جایزه دیگه که الان اینجا میخوام در موردش صحبت کنم، بهترین فینیش سال. آخه چجوری میتونیم در مورد فینیشا صحبت کنیم در مورد فینیش جان جونز صحبت نکنیم؟ جان جونز بعد از 1 سال، بیشتر از 1 سال، برگشت مقابل استیپ میوچیچ و همه یادتونه چجوری تمومش کرد. اینجوری پرید یه لگد چرخشی بوم تو دنده های میوچیچ، بیچاره میوچیچ رفت پایین، اصلا درجا رفت پایین. میوچیچ فایتر الکی نیست، فایتر سرسختیه، درسته یه مقدار سنش رفته بود بالا، ولی خیلی فینیش قشنگی بود جان جونز. نمیدونم بذارم یا نه، اینجا احتمالاً شاید بهم استرایک میدن، ولی خب برین توی یوتیوب بنویسین جان جونز میوچیچ، حتما مطمئنم میبینین چه جوری تمومش کرد. خیلی فینیش جالبی بود و جان جونز هم بعد از فایت اومد گفت که من چند ماه داشتم روی این لگد تمرین میکردم، یعنی اینجوری نبود که یه لحظه ای بیاد. میگم من یه مربی تکواندویی دارم، با یکی که تکواندو کار بوده اونجا زیاد تمرین کرده و روی این تکنیک میگفت من
چند ماه داشتم تمرین میکردم. یعنی فقط میرفتم تو گاراژ همینجوری میچرخیدم لگد میزدم، میچرخیدم لگد میزدم، میچرخیدم لگد میزدم تا اینجا ازش استفاده کرد. خیلی فینیش قشنگی بود به نظر من. حالا من با همه کارهایی که جان جونز توی سال گذشته انجام داد موافق نیستم، حرفاش در مورد تاماس پینول و چیزای دیگه، ولی فینیشش خیلی جالب بود آقا. فینیشش باید بهش جایزه بدیم، یعنی بگیم بهترین فینیش سال بود. خب یه چیز دیگه در مورد بهترین پیشرفت سال، 3 نفر بودن. یکی باکلی که همون اول فایت بهتون نشون دادم، بهترین پیشرفت سال. یکی هم دیگو لوپز، الان اینجا عکساشو هم براتون یکی یکی بیارم. الان رنک 3 دیگو لوپز. یکی هم کارلوس پراتس. من این سه تا رو میتونم مثلا بگم آره اینا بیشترین پیشرفت رو داشت. سه تا از اونایی بودن که بیشترین پیشرفت رو کردن. البته خب بستگی داره ما پیشرفت رو تو چی ببینیم. همونجوری که بهتون گفتم اون داکودا دیچوا، اون دختره توی پی اف ال خیلی پیشرفت وحشتناکی داشت. اونم آدم شاید بتونه در موردش صحبت کنه. ولی الان دنبال کارلوس پراتسم. این کسایی هستن که خیلی دارن در موردشون صحبت میکنن توی یو اف سی، به خاطر همین دارن بهتون نشون میدم که مثلا بدونین در مورد کی داریم صحبت میکنیم. دیگو لوپز 3 تا فایت داشت توی سال 2024. 2023 بود. از اینجا سودیک یوسف، دن ایگه و برایان اورتگا بردای خوبی بودن، ولی مثلا به نظر من بازم هم کارلوس پراتس، بازم باکلی به نظر من از همه اینا بهتر بود. حالا باکلی رو اینجا نذاشتم ولی قبلا بهتون نشون دادم همون اول ویدیو. ولی پراتس الان همه دارن در موردش صحبت میکنن. 4 تا فایت داشته توی یو اف سی توی سال 2024، 4 تا برد داشت. دمش گرم. مقابل تروین جایز، رتکی، جینگلیانگ و نیل مگنی. نیل مگنی رو کی نزد؟ البته خب مایک ملات نتونست بزنه. این هم میتونیم در موردش صحبت کنیم. این هم خیلی دیدنیه. من قبل از فایتش با لی جینگلیانگ زیاد در موردش صحبت کرده بودم. فایتر خوبیه. فقط چون که میاد تبلیغ سیگار رو میکنه من خوشم نمیاد از کارهایی که میکنه. همش میگه من روزی 7 8 تا سیگار میکشم. این به نظر من الگوی خوبی نیست. باشم هنوز اون فایتر تاپ رو نزده. یعنی الان همه دارن میگن وا لیون ادواردز فلان، نفر بعدی بعد اونو بهش بدن. نه به نظر من هنوز نه. به زودی یکی دیگه رو مثلا باید بیاد بزنه. مثلا یکی الان نگاه کنیم توی ولتر ویت، یکی مثل جف نیلی، استیون تامسونی، میدونین گیلبرت برنزی، بعدم بیان در مورد این چیزا صحبت کنیم. لیون ادواردز کجا بابا؟ هنوز به نظر من درست 4 تا برد داشت ولی اونجوری نه. به نظر من اونم میرسه باز به واکین باکلی بیشترین پیشرفت سال. آقا اینو تا اینجا همش داشتیم در مورد جوایز پارسال صحبت می‌کردیم. الان سال بعدی رو پیش بینی کنیم. اتفاقای جالبی که میتونه بیفته توی این کلاس‌های وزنی و فایترایی که میتونن وارد یو اف سی بشن. بریم آقا وارد سال 2025 بشیم. یه چیزی هم الان همینجا بگم. بچه ما این جوایزی که ما تا اینجا داشتیم میگفتیم مال سال گذشته بودن. مثلا ما میگفتیم آقا بهترین ایونت سال کدومه؟ بعضی از بچه‌ها میگفتن آقا کارت یو اف سی 311 که 3 هفته دیگه قرار برگزار بشه. ساروکیان و مخاچب. منظورم اینه که آقا این مال سال جدیده. سال گذشته مال یه سال پیش بود. یا مثلا بعضیا مثلا فایتر سال رو مثلا میگفتن اسلام مخاچب چی شد؟ اسلام مخاچب یه فایت انجام داد. اصلا نمیشه وارد بحث کنیم اسلام مخاچبو. یه فایت بیشتر انجام داد، بقیه‌اش مصدوم بود. چجوری میتونه فایتر سال بشه؟ یا همزد سالی به زور میاد یه مبارزه انجام میده. بعد مثلا میگیم فعال باشن، فایتای بزرگی هم ببرن. اینجا دیگه چی میگن؟ فن پیج نیست. مثلا یکی مثلا عاشق همزه، همیشه همزه آقا، عاشق مخاچب حتما باید مخاچب باشه. اینجوری نمیشه که. آقا بریم در مورد اتفاقای سال 2025 صحبت کنیم. از کلاس‌های وزنی پایین‌تر شروع کنیم. از فلای ویت شروع می‌کنیم میریم تا آخر آقا. حالا در حال حاضر کلاس وزنی فلای ویت آلژاندرو پانتوژا اومد کایا ساکورا رو توی آخرین کارت پیپر ویو سال همین یه ماه پیش زد و اینجا کانتندر کمه آقا.
اینجا کانتندر کمه. من پیش بینی میکنم که احتمال داره، احتمال دیگه نباید بگم دیگه. ببین بچه‌ها، این پیش بینیایی که میکنم این چیزاشون که میخوام هم جالب بشه دیگه خیلی با قاطعیت میگم. پیش بینی میکنم که محمد مکاهف، آخ نگاه عکس شیرزاد نگاه کن، همه چی رو لو دادم توف. پیش بینی میکنم که مکاهف دوباره برگرده به یو اف سی، چون که آدم ندارن آقا اونجا. مکاهف بره دو تا برد دیگه، 3 تا برد دیگه تو بریو و این طرف اون طرف به دست بیاره، احتمال داره دوباره ورش گردونن به یو اف سی. یعنی غیر ممکن نیست، چون که کسی دیگه رو مثلا ندارن در حال حاضر. یعنی آدمای زیادی نیست. امیر البازی که اومد باخت، برندون مورینو الان داره دوباره برمیگرده، کای کارا فرانس داریم، تاسورو تایرا، مانل کپ، اینا هم خوبن ها. ولی به نظر من اولندش که میگیم پانتوژا تا آخر سال قهرمان میمونه، این یک. و محمد مکاهف هم شاید تا آخر سال و اینا شاید دوباره برگرده به یو اف. احتمالش هست. شاید یه زهره چشمی میخواستن ازش بگیرن، احتمالش هست. و احتمال میدیم که حالا یه ایرانی هم وارد یو اف سی بشه، حالا یا شیرزاد قادریان، چون که اینم فلای ویته. شیرزاد من اتفاقا داشتم باهاش صحبت میکردم، به میگفت که یه جورایی مثلا داشتن میخواستن یه جورایی مجبورش کنن مثلا بیاد داخل ایتالیا، با ایتالیا مبارزه کنه با اون قهرمانی که قبلا قرار بود باش مبارزه کنه، چون که شیرزاد قرار بود سر کمربند قهرمانی کیج ووریرز مبارزه کنه همین چند وقت پیش. اون قهرمان مصدوم شد، فایتشون کنسل شد، دوباره میخواستن یه کاری کنن که سریع برگرده، مثل که وقتش با شیرزاد درست نمیخورد. و اون گفت که احتمالا اون فایتو شاید قبول نکنم، چون که اصلا وقتش به من نمیخوره. و منظورم اینه که میتونست همین الان، شاید اگر شرایط جور دیگه ای رقم میخورد، شاید میتونست قهرمان کیج ووریرز باشه همین الان. ولی همونجوری که یادتونه شیرزاد خب پرایس فایتر رو برد، تورنمنت پرایس فایتر رو برده. من فکر میکنم حتی همین الانش هم شاید بتونه وارد یو اف سی بشه. شاید اول بخواد هدفش این باشه که قهرمان کیج ووریرز شاید بشه، شاید این برنامهش باشه. به هر حال این یه پیش بینیه دیگه. امیدوارم حالا شیرزاد وارد بشه، یا مثلا حالا شاید یه ایرانی دیگه وارد بشه، بعید نیست. چون که مثلا علی اکبری که الان یه باخت داشته، اگه مثلا برد بود مقابل اون برزیلیه بوششا، شانسشو داشت. ولی الان اون باخته یه برد دیگه احتیاج داره. ولی مثلا فایترهای دیگه رو داریم، مثلا پویا رحمانی هم هست. البته خب رکوردش 4-0، یعنی من فکر می‌کنم یه برد دیگه بگیره احتمالش هست مثلا توی مثلا اگر خودش خواست مثلا توی یو اف سی و اینو شاید بتونه مبارزه کنه. الان که دیگه یو اف سی خیلی میره امارات و عربستان و اینا، الان فکر می‌کنم اینم بتونه بیاد. البته خب 4 تا برد داشته توی ACA و احتمالش هم مثلا سر کمربند ACA بذارن مبارزه کنه. شاید اونم بخواد اول قهرمان ACA بشه، بعدن مثلا حالا وارد چیزای UFC بشه. ولی خب اینم یکی از اون پیش بینیایی بود که می‌خواستم انجام بدم، چون که از ایرانی‌ها می‌خواستم کلاس به کلاس برم بالا. ولی خب چون که گفتم ایرانی، گفتم بذار اول از اینا صحبت کنم. این در حال حاضر کسایی که من احساس می‌کنم شاید هم یه ایرانی دیگه مثلا وارد UFC بشه. خدا رو چه دیدی الان می‌بینیم مثلا بعضی از فایترها مثل باکلی تو یه سال خیلی پیشرفت کردن. آدم باید فعال باشه، توی سازمان دیگه چند تا مبارزه انجام بده، بیاد ببره، بعدن یا دیدی مثلا یکی توی یک سال خیلی پیشرفت کرد. اینم از این. شیرزا به نظر من بد نمیشد توی دسته فلای ویت. ولی خب همونجوری که گفتم شاید خودش بخواد الان تجربهش بره بالاتر، بعدن وارد بشه. اینم از این. ولی اینم مکاهه. بعدش هم گفتیم چی؟ گفتیم پانتوژا تا آخر سال قهرمان میمونه. حالا بریم سر دسته بانتام ویت و دسته خروس وزن. هر چقدرم دارم به این داستان فکر میکنم و
الان به زودی فایت مراب دوالیشویلی و عمر نورماگومدوفه. ای خدا، بگیم کی میبره؟ الان مثلا باید بگن میگی کی میبره؟ میگم متاسفانه باید بگم عمر میبره. احساس میکنم چرا؟ چون که اینو ببینیم بچه، من قبلا هم اینو گفتم، تیم حبیبینو، تیم حبیب نورماگومدوف، اون تیمی که حبیب توشه، فایترهایی که دور و برشونه اکثرا مثلا این، البته همیشه هم اینجوری نباید باشه، ولی اینو احساس میکنم آقا بلدن، ببین بیزنس فایتو بلدن که بیان برن رو مخ حریفشون، بلدن که کلکل کنن، بلدن چجوری از 10 زاویه مختلف به حریفا حمله کنن. الان مثلا میبینین حبیب شروع کرده داره با پی اف ال مصاحبه میکنه، میگه ایرلند فایتر نداره، به زودی هم فایت پسرموشه با یه ایرلندی. این حرفا رو میزنه، میره رو مخ حریفاشون، یعنی بلدن که چی بگن که چی نگن. اینا جنگ روانیه. وقتی که با اولیویرا مبارزه داشتن، حبیب این ور حرف میزد، مخاچف اون ور حرف میزد، پسر خاله و پسر عمو و بقالا محلشون و علی عبدالعزیز و فلانی و دنیل کورمیر و تیمیتشون مال 10 سال پیش و همه اینا داشتن تو توییتر حمله میکردن بهش. بلدن که چی کار کنن، حتی توی فایت بلدن چجوری روندا رو ببرن. فایت عمر و کوری سنت هیگن، ران نزدیک یک کار کوچولوی عمر میکرد، همون راندا بهش میدادن. یه لحظه واسه یه لحظه هم یه سینگل لگ میگرفت، کوری رو میبرد پایین، دوباره کوری بلند میشد، ولی همون یه تیک داون 3 ثانیه‌ای هم مثلا راندو میدادن با عمر. بلدن چجوری روندا رو ببرن، بلدن چجوری کلکل کنن، بلدن کاریو کنن که به نفع خودشونه، همیشه در نهایت همون جوری میشه که خودشون میخوان. و این به خاطر همین الان مثلا میرم رفتن رو مخ مراب و من الان اینجوری فعلا پیش بینی میکنم اگر مراب ببره خیلی خوشحال میشم واسه مراب، ولی الان میگم پیش بینی اینه که عمر نورماگومدوف تا آخر سال دیگه قهرمان بنتم‌ویت قهرمانم بشه. حقیقت رو بخوام بگیم مچاپای بهتری هم در آینده می‌بینیم، مثلا شاید عمر و پیوتریان، عمر و شانومالی، عمر و بگیم کی، این فایترهایی که هم اسم بردم، نه دیویسون فیگوردو، پیوتریان، این میتونه جالب بشه. البته خب گفتم اگر مراب ببره خیلی خوشحال میشم، خیلی. یه پیش بینی دیگه در مورد سال 2025 هم اینه که چند تا از فایترهای بلاتور وارد یو اف سی میشن و چون که داریم در مورد دسته بنتم ویت صحبت میکنیم، بوم، پچی میکس به نظر من وارد یو اف سی میشه. امیدوارم این قهرمانای بلاتور، فایترهای بلاتور که الان به خاطر اینکه پی اف ال اومده بلاتور رو خریده، پی اف ال اومده اصلا گند زده به بلاتور. بلاتور قبل از اینکه پی اف ال بیاد بخرشون خیلی خوب بودن، یعنی مثلا چند تا قهرمان داشتن، فایترهای خوبی داشتن، از پی اف ال هم خیلی بهتر بودن، ولی خب پول نداشتن. پی اف ال الان برادران عربمون خوب یکم ریخت و پاش کردن، حنا زیاد داشتن، یه مقدار پشت خودشون هم که مالیدن کامل، الان دارن پشت بقیه هم یکم میمالن، پشت پی اف ال و آمریکایی هم یکم مالوندن. علاوه بر بوکس و اینا الان وارد یو اف سی هم شدن دیگه، وارد ام ام ای، وارد الان یو اف سی رو میبرن عربستان، پی اف ال تو عربستان برگزار میشه. دمشون هم گرم، دمشون گرم. حالا چند تا از بچهای ایرانی رفتن اونجا، خوب دارن ریخت و پاش میکنن. ولی البته خیلی زیاد سرمایه گذاری فکر نمی کنم خیلی کرده، یعنی فکر کنم اون سهام بیشتر مال خود آمریکایی هست، چون که عربستانی اگر بخوان اونجوری ریخت و پاش کنن، یعنی میتونن تمام این فایترها رو کاری کنن که این قهرمانو مبارزه کنن. ولی مثلا یکی مثل گگارد موساسی، یکی مثل این پچی میکس، یکی مثل پیتبول،
اینا اصلا فایتی نداشتن تو این سال، یعنی خیلی کم داشتن یا اصلا نداشتن. به خاطر همین همشون میخوان بزنن به چاک، دلشون دیگه نمیخواد اونجا بمونن. الان PFL اومده دست گذاشته رو بلاتور، اصلا معلوم نیست چیه اونجا. حالا مثلا نگاه کنین، میریم تو سایت بلاتور، میریم تو سایت بلاتور فایترهای PFL رو میبینیم. ولی مثلا ماگومدوف این مثلا فایتر بلاتور بود، این یه مرتبه پیوتریان رو زده بود، این قهرمان بلاتوره، الکی اسمشو گذاشتن تو PFL. یه چیز مسخره ای شده، آدم نمیدونه PFL، نمیدونه بلاتوره، نمیدونه چی بگه. من اصلا فکر میکنم خودشون هم نمیدونن اصلا چی کار دارن میکنن. در حال حاضر خودشون هم نمیدونن، خیلی مبهمه و به خیلی فایت نمیدن. من پیش بینی میکنم که پچی میکس وارد UFC میشه، امیدوارم وارد UFC بشه، چون که میتونه خیلی فایتای قشنگی بده بهمون توی دسته بنتام‌ویت. همون کلاس وزنی که مهراب توشه، عمر توشه، این میتونه با اونا مبارزه کنه، خیلی هم فایتر خوبیه. ماگومدوف هم شاید بیاد وارد UFC بشه، ولی احتمال میدم شاید بره توی PFL تو این تورنمنتاشون. ولی این یکی آمریکایی عشق UFC داره. من فکر می‌کنم دوست دخترش هم الان تو UFC به زودی سر کمربند مبارزه میکنه. به خاطر همین من فکر می‌کنم پچی میکس وارد UFC میشه. اینم یه پیش بینی دیگه و یکی از اون کانتندرها میشه. تا مایای مایکل چندلر بدم نمیاد این وارد بنتم ویت بشه. خیلی میتونه بذار اینو ببندم. خیلی خوب میشه پچی وارد بشه. اینو از این. آخر سالم میگیم عمر قهرمان دیگه. امیدوارم مرا بزنی تمام پیش بینی‌های منو خراب کنی داداش. ناراحت نمیشم ازت. بریم سر کلاس وزنی بعدی، فدرویت. دسته پرواز. اوه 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 اوه. ببین بچه از دسته فدرویت، لایت ویت، ولتر ویت، اینا خیلی سخت بودن واسه من اینجا بیام پیش بینی کنم، چون خیلی سختن. میگیم تا آخر سال دیگه توپوریا، من آخه ببین این گفته که من دیگه میخوام برم، گفته میام دفاع میکنم و این حرفا، ولی خداییش ببین بچه اگر توپوریا بمونه توی فدرویت، من میگم توپوریا همچنان قهرمانه، ولی اگر بره لایت ویت اون موقع دیگه چند تا فایت میدونه، 2 تا فایت پارسال انجام داد، میگیم 2 تا فایت. من میگم تو جوونه، من میگم توپوریا تا آخر سال دیگه هنوز قهرمانه تو فدرویت. و یک پیش بینی دیگه که میخوام اینجا بکنم اینه که امیدوارم که اینجا درست اینو بیارم. بازم اشتباه چیز کردم، لعنتی. این پاتریسیو پیتبول وارد UFC میشه. این هم یکی از اوناییه که بلاتور تو قهرمان بلاتور PFL بلا تکلیفش کرده، مثل پچی میکس و کسای دیگه. سنش یواش یواش داره میره بالا، ولی میتونه بیاد توی UFC مثلا فایتشو با مایکل چندلر ست کنه، حالا یا تو لایت ویت یا همون فدر ویت مثلا با ولکانوفسکی، شاید فایت بدی نباشه. قهرمان سابق پروزن بلاتور مقابل قهرمان سابق پروزن UFC شاید. این هم میتونه بد نباشه. این هم شاید وارد UFC بشه اینجوری. من خودش هم گفته میخوام برم UFC، اگر بلاتور بذاره بره. بازم دارم میگم بلاتور. PFL لعنتی میاد وارد فدرویت میشه. البته خیلی گرد و خاک خیلی زیادی به پا نمیکنه و من فکر میکنم دیگو لوپز و اولوه و دوباره یه کاری کنن با هم دیگه مبارزه کنن، چون که نفر بعدی واسه توپوریا به نظر من فایت بعدیش احتمالاً تو دسته سبک وزن برگزار میشه مقابل چارلز اولیویرا یا پوریر. یکی از این دوتا، یا چارلز اولیویرا یا پوریر، میخواد تو دسته سبک وزن مبارزه کنه. به خاطر همین من فکر می‌کنم میره بالای کلاس وزنی، یه فایتی اونجا برگزار میکنه، بعدش هم یه دفاع دیگه انجام میده مقابل ولکانوفسکی. میاد ولکانوفسکی اینجوری پروندهشو کامل میبنده. امیدوارم ولکانوفسکی باش مبارزه نکنه، چون که دوباره بد ناکوت میشه. ولی خب ولکانوفسکی UFC نمیتونه به ولکانوفسکی بگه نمیشه.
باید بیان بهش تایتل شات بدن، چون که ولکانوفسکی چند بار واسه UFC کارهای بزرگی انجام داده. مثلا مقابل مخاچف مبارزه کرده، متوجهین؟ شورت نولیس. و دانا وایت هم خودش اومده گفته که آقا من هر کاری ولکانوفسکی بخواد براش انجام میدم. ولکانوفسکی هم ریمچ میخواد. الان غیرتی شده، یعنی اصلا نمیتونه بگه، اگر مثلا بگه نمیخوام با توپوریا مبارزه کنم، همه میگن ترسید دوباره ناکوت بشه. اگر بگه میخوام با توپوریا مبارزه کنم، که دوباره هم شاید بیاد ناکوت بشه، ولی خب فکر کنم بیاد مبارزه کنه. فکر کنم بتونه بیاد دوباره بیاد مبارزه کنه، ولی به نظر من دوباره میاد میبازه. حالا شاید ترتیبش فرق کنه، یا اول توپوریا بره بالا با یه سبک وزن مبارزه کنه بعد بیاد پایین، یا اینکه اول با ولکانوفسکی مبارزه کنه بعدا بره بالا. این احتمال بیشتر به نظر من وجود داره، چون که اگر ولکانوفسکی رو بزنه بعدا بره بالا سبک وزن با یه سبک وزن مبارزه کنه، بعدا میخواد سر کمربند مبارزه کنه. البته همه اینا بستگی داره به اسلام مخاچف و قهرمان بعدی سبک وزن که الان واردش میشم. ولی اینجوری میگیم توپوریا تا آخر سال دیگه قهرمان پروزنه. ببین بچه‌ها، این چیزا به خیلی چیزا بستگی داره. من پارسال اومدم این چیزا رو پیش بینی کردم، خیلی‌هاش خراب شد. مثلا پارسال گفته بودم تا آخر امسال، یعنی تا آخر سال 2024 شفکت رحمانوف قهرمانه، ولی خب تایتل فایتش کنسل شد دیگه. دست خداست این چیزا. یا مثلا منل کپ اولین فایت سال پیشو سر وزن نرسید، کنسل شد. اصلا تمام برنامه خراب شد واسه من. مثلا پارسال میگفتم منل کپ قهرمان چیز میشه، فلای ویت. به هر حال بریم وارد دسته سبک وزن بشیم، ولی خب ما پیش بینی رو میکنیم دیگه. به هر حال یه پیش بینی هم همینجا چون قبلا نشون دادم دیگه بیام نشون بدم دیگه. پسر عموی حبیب عثمان نورماگومدوف و داش کوچیکه عمر نورماگومدوف وارد UFC میشه. اینم یه پیش بینی دیگه. این الان قهرمان بلاتوره. تا 2-3 هفته دیگه قراره با پول هیوز مبارزه کنه، همونی که حبیب داشت در موردش صحبت میکرد و اینا. احتمال میتونم بدم که این به زودی وارد UFC بشه، چون که برنامهشون همینه. همین چیزی بود که داشتن در مورد تیم حبیب اینا میگفتم آقا اینا بیزنس فایت رو یاد گرفتن، برنامه‌های خودشون رو اجرا میکنن. یعنی تیم دیگه‌ای در حال حاضر توی MMA نیست که اینجوری جدی و با برنامه این بیزنس رو یاد گرفته باشن. یعنی واقعا به غیر از اینا نمیبینم در حال حاضر. همزد کله شقه، کارهای احمقانه زیاد میکنه. مثلا متوجه چی میگم؟ شورت نوریس قبول میکنه، مثلا بود اول وارد یو اف سی شده بود 10 روز یه بار، یا مثلا براش فرقی نمیکنه. حالا به خاطر دلایل دیگه الان نمیشه، ولی مثلا کنر چجوری معروف شد؟ شورت نوریس قبول میکرد، چند روز مونده قبل از فایت مصدوم فایت قبول میکرد. اینا اینجوری نیستن آقا، اینا با برنامه میان فایت ها رو قبول میکنن. و همونجوری که بهتون گفتم همه بیزنس فایت و سوراخ سنبه هاشو بلدن. برنامهشون اینه که اسلام مخاچف الان بره ولترویت، این بیا جای اسلام مخاچف بالا، که عثمان الان بیاد قهرمان سبک وزن یو اف سی بشه. این برنامهشونه. دارم براتون برنامهشونو میگم. حالا آیا عملی میشه؟ احتمالاً شاید بشه. الان براتون میگم چرا. اولندش که اسلام مخاچف که میخواد بره بالا، یعنی الان یه مبارزه داره با آرمان ساروکیان. آرمان ساروکیان به هیچ وجه فایتر کمی نیست. اصلا شاید بیاد اسلام مخاچف رو بزنه. اصلا هم ناراحت نمیشم بیاد اسلام مخاچف رو بزنه. خوشم میاد از آرمان ساروکیان. عجب داستانی هم هستم. من الان نمیخواستم بیام این فایت رو پیش بینی کنم، ولی چون که حالا بعد بیایم سال آینده رو پیش بینی کنیم، همین اولین کارت سال 2 تا تایتل فایت مهم توشه. به هر حال شاید توی ویدیوی بعدی که دارم در مورد اون کارت صحبت میکنم یهو مثلا بیام بگم آرمان ساروکیان میاد میبره، ولی الان توی این ویدیو با عقلم پیش میرم آقا.
میگیم اسلام مخاچف آرمان ساروکیان رو شکست میده و یک کلاس وزنی میره بالا. دیگه واسهش فرقی نمیکنه بلاله یا شفقته. میره، من میگم میره بالا، چون برنامهشه. ببین من میگم اینجا آسمون به زمین بچسبه، اینا برنامهشون رو انجام میدن. من چند سال پیش یه ویدیو براتون گذاشتم، این ویدیوهای شورت، برین تو ویدیوهای شورت نگاه کنید، در مورد یه توییت زده بود که میگفت من اول میخوام اینجا مبارزه کنم، بعدا تو مدیسن اسکوئر گاردن، انشالله بعدا توی ولتروی، بعد همین دیگه. آخرش نگفته بود. من اونجا گفتم این میخواد بیا خدافظی کنه. این برنامهش اینه که آقا آرمان ساروکیانو زد، بیشترین دفاع رو داشته توی دسته سبک‌وزن، یعنی رکوردی که دست حبیب و بی جی پن و اون هندرسونه، این رکوردش میشه 4 تا دفاع پشت سر هم میشه. بعد از اون میخواد بره بالا، اون کلاس وزنی ولترویت یا اون فوق سبک وزن هم قهرمان بشه. الان که دوباره میبینم بلال دوباره داره باشون تمرین میکنه، ولی خب این میتونه متوجه هستم که الان شاید با بلال مبارزه نکنه، ولی خب شاید شفقت بیاد ببره. به هر حال شاید یه دفاع دیگه هم بکنه، مثلا تو دسته سبک وزن، مثلا اگر یه کانتندر جدید پیدا بشه. مثلا میگیم کی مثلا میگیم شاید جاستین گیچی، اگه مثلا جاستین گیچی و دن هوکر مثلا با هم مبارزه کنن، یا همونجوری که گفتم مثلا بنیل داریوش بیاد رناتو مویکانو رو قاطعانه بزنه، یکم سر رو صدا کنه، شاید مثلا مخاطب بگه مثلا شاید داریوش هم برم سری بزنم بعدم برم بالا. الان که بلال اون بالا قهرمانه، پس بذار به جای اینکه وقتمو تلف کنم برم یه دفاع دیگه هم بکنم، مثلا مقابل یکی مثل داریوشی کسی، یا حالا همونجوری که گفتم شاید یکی دیگه بشه، شاید مثلا جاستین گیچی بشه، شاید دن هوکر آخه یه دفعه زده بدم زده تو راند یک، اصلا سری تمومش کرد. یه پیش بینی دیگه بکنم در مورد سال 2025 و دسته سبک وزن، اونم اینه: پدی پیمپلت وارد تاپ 5 میشه، کانتندر میشه. حالا نمیدونم تاپ 5 بشه یا چی میشه، ولی کانتندر میشه. از همین الان دارن حرف فایتش رو میزنن با مایکل چندلر. چندلر چندمه؟ هفتمه. آیا نمیتونه مایکل چندلر رو بزنه؟ من میگم شاید بتونه مایکل چندلر رو بزنه، چرا نه؟ پدی پیمپلت خیلی داستانش جالبه. یعنی قبل از فایتش با تونی فرگوسون، یادتونه من اونجا اصلا پول رفتم گذاشتم رو تونی، گفتم تونی تو راند 3 میزنش تو لاس وگاس. تونی هم واقعا داشت تو راند 3 میزدش. اگه یه تیک داون دیفنس بهتری داشت میزدش تونی. توی فایتش با تونی اصلا به نفس افتاد. نمیدونم چه شده بود تو فایتش با تونی، ولی توی فایت قبلی مقابل بابی گرین خیلی قشنگ اومد بود. یعنی الان گفتم اوه، من گفتم بابی گرین شب بزنش، خاک تو سرت بابی گرین، اینجوری باختی. الان اسم داره، تو انگلیسی هم تازه هست، یو اف سی هم مطمئنم یکم بهش پروبال شاید بده، مواظبش باشه. این به نظر من یه کانتندر میتونه بشه توی امسال. میگیم میاد بالا، یکی مثلا مثل مایکل چندلر بهش میدن، یا دن هوکر، یا یه چیزی. البته دن هوکر نمیدونم قبول کنه یا نه، چون الان این بالاست. یکی که مثلا بتونه بیاد بزنه، شانسو بهش میدن که خودشو وارد کنه. مایکل چندلر توی این فایترهای تاپ بالا بزرگترین لشکر سیاهیه، بیان بهش بدن این خودشو وارد کنه. به هر حال این هم یه پیش بینی. میگیم ماخاچف تا سال دیگه، تا آخر سال دیگه همچنان سخته ها، ولی میگیم نمیدونم والا، این خیلی سخته، چون که میدونم میخواد بره بالا. اینو موندم. میگیم تا آخر سال دیگه همچنان قهرمانه، چون که میخواد چمپ چمپ بشه، همزمان 2 تا کمربند داشته باشه. و همونجوری که گفتم
چند نفر وارد میشن. یکی عثمان نورماگومدوو، هدی پیمپلت هم که همونجوری که گفتم وارد میشه. بذار اینو ببندم اینا رو. اینم پول هیوزه که الان قراره به زودی باش مبارزه کنه. رکوردش هم همونجوری که می‌بینی 18-0. پیتبولم ببندم. بریم دسته ولترویت. بلال محمد، این خیلی کلاس وزنی سختی شده. جالبیش اینه که توی سال گذشته واقعا این کلاس وزنی پوست اندازی کرد. الان جک دلا مادالنا رو داریم، شان بریدی رو داریم، هواکین باکلی رو داریم، ایانگری رو داریم، شفکت رو داریم، کارلوس پراتس الان وارد شده. اینو میان که وارد شن، اینا دیگه به زودی وارد میشن. کامور عثمان چند وقت مبارزه اصلا کلا نکرده، خیلی داره با احتیاط الان کاراش انجام میده چون مصدومه، سنش رفته بالا، چاپ و راست داره مصدوم میشه. لیون ادواردز هم داریم و بلال هم که الان قهرمانه. ولی این کلاس وزنی چند تا فایتر جوون دارن وارد میشن، دیگه به زور دارن وارد میشن، دیگه کسی جلودارشون نیست. شفکت و بلال، ببین بچه اگر الان فایتشون با هم برگزار بشه، من قبلا در موردشون ویدیو پر کرده بودن قبل از اینکه فایتشون کنسل بشه. فکر کنم گفته بودم شفکت میبره، ولی الان باید بگم اگر ایانگری کمرتو میگیره و فلان و مثلا یکم میتونه کنترل کنه، به نظر من بلال هم میتونه. فقط تنها مشکل اینه که شاید بتونه بلال رو ناکوت کنه سر و پا. البته ببینیم و تعریف کنیم. من میگم اگر بلال با شفکت مبارزه کنه، شفکت رو میزنه. بعد از اون چی میشه؟ میگیم بلال این ور میزنه، مخاچب هم این ور میزنه، مخاچب احتمالا شاید یه دفعه دیگه انجام بده، بذاره بلال هم یه دفعه دیگه شاید انجام بده. من اینجوری دارم اگر با هم واقعا مبارزه نکنن. ولی دیگه اون موقع است که دیگه اگر دوباره بلال بیاد یکی دیگه رو بزنه، البته اینا میگن همش فرضیه است، شاید همش اشتباه باشه، شاید سورکیان بیاد مخاچب رو بزنه، شفکت هم بیاد بلال رو بزنه، دیگه اصلا در مورد این چیزا صحبت نکنیم. ولی خب الان چون که باید بیام یه چیزی بگم، اینجوری دارم میگم دیگه. اول میاد شفکت رو میزنه، دفاع بعدیش همش بستگی داره به اینکه فایتای دیگه چی باشن توی این کلاس وزنی. الان باکلی رو داریم، باکلی به نظر من الان 5 تا برد و پشت سر هم داره تو ولترویت، میتونه بهش یه تایتل شاتی بدن. با بلال مبارزه کنه، من بازم شانس بیشتری یه مقدار الان میدم به بلال. میتونه ناکوت بشه بلال، ولی خب بازم اگر نظر فشار بیشتر بذاره روی باکلی، نمیتونه باکلی راحت بزنش. شام بریدی میتونه شاید بیاد تو ریمچ بلال رو بزنه، چون که شام بریدی جوونه. البته شام بریدی، جک دلا مادالنا، اینا باید بیان یه فایت دیگه انجام بدن مقابل یا عثمان، یکیشون مقابل عثمان، یکیشون مقابل لیون ادواردز. شام بریدی و ادواردز الان که اومده ادواردز رو چالش کرد، اگه بیا ادواردز رو بزنه، تایتل شات بعدی رو میتونه بگیره. ولی حتی یه چیزی میخوام بگم، اصلا کف میکنه الان بگم. آقا میگیم سال آخر سال ماخاچف چمپه، اینجوری میگم چمپه دیگه، نمیدونم کی اونجا قهره. آخر سال ماخاچف کمربند ولترویت رو گرفته، خدا میدونه تا اون موقع چی شده، من فقط همون فایت اولش رو گفتم. اوکی، ماخاچف چمپ میشه. خیلی سخت بود این کلاس وزنی، قشنگ دهن خودمو صاف کرده. اینجا هزار تا اتفاق میتونه بیفته. آدم که من که نوستراداموس نیستم بیام 10 سال آینده رو پیش بینی کنم. به هر حال اینم از این. بریم سر کلاس وزنی میدل ویت یا میان وزن. دریکس دوپلسی. بچه‌ها میخوام یه پیش بینی کنم، الان بهم یه حمله سنگینی میشه. من پیش بینی میکنم که آخر امسال، خدای من خیلی سخته این، میخوام ضد موج حرکت کنم.
اگر دریکس و الان که دریکس دوپلسی با شانس تریکلند مبارزه داره، من میگم دریکس میبره. بعد از اون همزاد شیماev با دریکس، کی میتونه ببره؟ دریکس همزاد دریکس. نظرسنجی کنم مطمئنم 90% میگن همزاد، ولی من فکر میکنم وقتی که همزاد میره داخل رینگ یه چیز دیگه شاید ببینه. دریکس دوپلسی همه فکر میکنن یه فایتر الکیه، من همیشه تا الان اینجوری دیدم، ولی وقتی که وارد رینگ میشن باهاشو میبینن چه جوریه، اون موقع میگن شاید به اون سادگی که ما فکر میکردیم شاید نبود. آیا این اتفاق میتونه بیفته مقابل همزاد؟ بچه من پیش بینی میکنم تا آخر امسال دریکس دوپلسی همچنان قهرمان میان وزنه. با همزاد مبارزه میکنه، من میگم همزاد رو میزنه. اوه الان موج میاد سمت مزدک. بیاین آقا بیاین. من میگم همزاد رو میزنه. چون که من فکر نمی کنم به اون سادگی که چی میگن رابرت ویریکر اینجوری دهنش شکست و اینا، دندونا شکست و اینا، فکر نمی کنم اینجوری باشه. دریکس دوپلسی مثل تانک میمونه. و من فکر میکنم همزاد رو بزن. البته اینم میگم همزاد خیلی قویه، خیلی خوبه، اینو میدونم، ولی الکی هم کسی قهرمان نمیشه. ببینیم چه جوری میشه. اگرم همزاد بیاد اینو بزنه خیلی جالب میشه، ولی آقا من به همزاد الان نمیدونم اصلا مریض بشه نشه. میگم آقا تا آخر امسال من میگم دریکس دوپلسی همچنان قهرمانه، چه با همزاد مبارزه کنه چه نکنه. یه پیش بینی دیگه هم که اینجا بخوام بکنم، بذار اینجا برم یه سایت بلاتور که الان شده پی اف ال، تو میدل ویت گرو دارم. یه عکسی می‌خواستم بهتون نشون بدم. این جانی ابلد با این صورتش میاد توی یو اف سی. من فکر می‌کنم اینم بیاد. داش لیون ادواردز شاید بیاد توی یو اف سی. نمیدونم بیاد یا نه. به هر حال چند تا فایتر از بلاتور وارد میشن، ولی این چون که اینجا قهرمانه خیلی هم ادعاش میشه که من اصلا فکر می‌کنم یه فایتر معمولیه به نظر من. من توی یو اف سی یکم ادبش میکنن، اینجا میندازنش بیرون، میگن برو گم شو. البته فایتر بدی نیست این، ولی به اون خوبی که خودش فکر میکنه من فکر نمیکنم باشه. یعنی مثلا وقتی که اومد توی یو اف سی، حمزه و رابرت ویریکر و ایماوا و اینا خوردن به تورش، باحالی هم این میاد در آینده، این میاد بالا، تایو باحالی این میاد یکی از این کانتندرها میشه مطمئنم. این میاد بالا. الان منتظر فایت بعدیه. به هر حال اینم از این. بریم کلاس وزنی بالاتر. الکس پریرا فایت بعدیش با آنکالایو. امیدوارم هرچی سریعتر ست بشه، هرچی دیرتر ست بشه به نفع آنکالایو. به نظر من پریرا به نظر من آنکالایو میزنه و نفر بعدی یا با یکی از این کانتندرها، مثلا کارلوس آلبرگ شاید بیاد بالا، به زودی فایت داره و اینا. و یا این کسایی که اینجا ناخد همشون قبلا با این مبارزه کردن. جمال هیل، اگر جمال هیل پروهاسکا رو بزنه، چون که جمال هیل هم به زودی فایت داره، بزنه ریمچش ست میشه با الکس پریر. البته خب همونجوری که گفتم اگر الکس پریر بعد ماگومدان کالایو بزنه، این احتمال هم وجود داره که الکس پریرا یک کلاس وزنی بره بالا تو دسته هیوی ویت، یا یه سوپر فایت با جان جونز یه جای برگزار. چون جان جونز، معذرت میخوام اینجوری الان گفته بودم آقا، جان جونز الان نمیتونم بگم، ببخشید، شاید در آینده یه روزی روموا بشه بگم، ولی جان جونز آقا الان طالب چیز شده، الکس پریرا شده. جان جونز الکس پریرا رو میخواد آقا، نمیخواد با تاماس پینال مبارزه کنه. و یو اف سی هم نمیتونه از تاماس پینال بگذره. یعنی مثلا نمیتونه بگه جان جونز تو میخوای با الکس پریرا مبارزه کنی
داداش باشه برات فایتشو ست میکنیم. نمیتونن صرف نظر کنن از توماس فینال. یعنی توماس فینال یک سکوی بلندیه، نمیتونن از روش بپرن. یه چی میگن، یه دستانداز سنگینیه. باید این سرعتگیرا هست، این سرعتگیرای بلنده، نمیتونن از روش بگذرن به سادگی. توماس فینال الان قهرمان موقته. قهرمان اصلی باید، اگر قهرمان موقتی وجود داشته باشه، اولین فایتی که انجام میده باید مقابل قهرمان موقت باشه. نمیتونه از روی اون بگذره. جان جونز 1 سال این داستان رو عقب انداخت که بیاد با استیپ میوچیچ مبارزه کنه. الان من انتظار داشتم یو اف سی بیاد سریع عمل کنه، ولی هنوزم جان جونز داره با اینا بازی میکنه. این پیش بینی رو من اینجا میکنم. جان جونز با توماس فینال مبارزه نمیکنه تا آخر امسال. جان جونز میشینه بیرون، از بیرون تماشا میکنه و منتظر اینه که توماس فینال قبل از اینکه بیاد با خودش مبارزه کنه بره با یکی دیگه مبارزه کنه، بره با سریلگان مبارزه کنه و امیدواره که سریلگان بیاد توماس فینال رو بزنه. و بعد اینجوری توییترش هم کنارش گذاشته، یعنی تلفنش اینجا تو دستشه، قبلا رفته تو چت جی پی تی قشنگ آماده کرده چی بنویسم واسه توماس فینال. دیدی گفتم من اینجا موام سفید شده، ولی هنوز کسی توی این دنیا نیومده که بیاد رکورد منو بزنه. هنوز کسی رو دست من نیومده. جان جونز فقط یک جان جونز وجود داره. منم که 10 تا دفاع داشتم از کمربند قهرمانی. تو کی؟ همه داشتن میگفتن توماس فینال میاد جان جونز رو میزنه، الان دیدین رفت باخت. بنابراین من اینو دارم میگم. پیش بینی من اینه. توماس فینال قبل از جان جونز میره با یکی دیگه مبارزه میکنه که احتمالاً سیریل گانه، چون که جان جونز نمیخواد باش مبارزه کنه. جان جونز الان فقط میخواد بره رو مخ توماس فینال. یکم پا میده به این یو اف سی، مثلا میگه یکم یه جورایی وانمود میکنه خیلی خفیف که آره مثلا من میخوام، شاید احتمال وجود داشته باشه من با توماس فینال بیام مبارزه کنم، ولی همینجوری این داستانو کش میده کش میده و امیدواره که توماس فینال ببازه. اگر باخت اون موقع مثلا میگه آقا من میخوام برم با الکس پریرا مبارزه کنم. این چیزیه که جان جونز میخواد. من الان دارم اینجا بهتون واضح میگم دیگه. من جان جونزی که من میشناسم اینه. امیدوارم اینجوری نشه. توماس فینال تو فایت بعدیش فایت ست نشده، ولی من اصلا تعجب نمیکنم به زودی ست بشه و اون خیلی عجیب میشه که اگر یو اف سی مثلا بیاد بگه آقا توماس فینال تو بیا یه دفاع دیگه داشته باشه از کمربند قهرمانی موقتت، که اصلا اینجوری نباید باشه. امیدوارم که بیا سیریل گانو بزنه، جان جونز رو خفه کنه، یعنی دیگه مثلا جان جونز هیچ حرفی واسه زدن نداشته باشه دیگه. اون موقع است که دیگه صدای مردم بد در میاد. یو اف سی مجبور میشه بیاد کمربند جان جونز رو استریپ کنه اگر تو اون لحظه استریپ نکرده باشه. دیگه اون موقع الکس پریرا و جان جونز و اینا هم نمیبینیم دیگه. اون موقع شاید الکس پریرا رو ببینیم و توماس فینال. من میگم توماس فینال تریلی جدید تا آخر سال میمونه، قویه، بولدوزر جدیده. با جان جونز مبارزه کنه فایت دیدنی میتونه بشه، ولی جوانتر. من میگم نمیگم جان جونز 100% میبازه و توماس فینال حتما میبره، ولی اگر میخواستم واقعا روی یکی پول بذارم میذاشتم مثلا روی توماس فینال و به خاطر همینه که جان جونز باش مبارزه نمیکنه. دقیقاً به خاطر همین داستانه. اینم از این آقا. توماس فینال تا آخر امسال قهرمانه و احتمالش هست الکس پریرا یک کلاس وزنی بره بالا و با قهرمان بالایی مبارزه کنه. حالا این قهرمان بالایی بستگی داره به اون چیزایی که گفتم و فکر میکنم بشه توماس فینال. امیدوارم. اون واسه من بیشتر جذبه داره تا جان جونز. جان جونز نفر بعدی باید توماس فینال باشه. اگر توماس فینال نباشه اصلا نمیخوام هیچ چیزی از جان جونز ببینم در حال حاضر. یا اینکه مثلا بره با انگانویی مثلا مبارزه کنه که الان اونم دیگه فایت سرد شده.
اون موقع ما میخواستیم ببینیم. به هر حال بریم تو دخترها هم یه مقدار سریع پیش بینی کنیم. ژانگ ویلی با تاتیانا سوارز به زودی مبارزه داره. من میگم تاتیانا سوارز اگر سالم باشه ژانگ ویلی رو میزنه و قهرمان جدید میشه. این بیچاره مشکل داره، بیچاره مریضه. امیدوارم مریضیش خوب شده باشه و به زودی با هم دیگه مبارزه دارن. این اگر سالم باشه، مصدوم نباشه، سلامت باشه، درو میکنه همه رو. این متاسفانه بیچاره مریض بوده توی این سالها. مریضی های فکر میکنم سرطان داشته. نمیدونم چه سرطانی داشته، ولی خب شما از این یاد بگیرین، از این دختر یاد بگیره آدم چقدر اعتماد، چه میگن، چقدر به خودش ایمان داره، چقدر مثبت فکر میکنه، چقدر خودشو از سختی‌ها کشیده بیرون، چقدر کاراکتر داره. چه میگم به فارسی؟ اینش خیلی خوشم میاد. این اگر مقابل ژانگ ویلی مبارزه کنه و سالم باشه، ژانگ ویلی رو حلوا میکنه به نظر من. قشنگ یارش مثلا حبیب، انگار مثلا حبیب اون دوره که مبارزه میکرد یکی میبرد پایین مثلا کنترل میکرد، اینجوری بود. میگم تاتیانا سوارز که بهتون نشون دادم قهرمان استراویت دختراست تا پایان سال دیگه. والنتینا شفچنکو توی این کلاس وزنی، بابا این میگم این توی این کلاس وزنی دخترها خیلی سوت و کور و یواش پیش میره. این استراویت از همش احساس میکنم بهتره. این استراویت از همش بیشتر خوشم میاد. این کلاس وزنی دوست دارم ناتالیا سیلوا بیاد، میسی باربر هست، ارین بلنشفیلد هست، مانوفیورو هست. این ناتالیا سیلوا خیلی خوبه. این کانتندر میشه، در نهایت کانتندر میشه. امیدوارم این قهرمان بشه. فایت قبلیش مقابل جسیکا آندراش یکم منو به شک فرو برد. یعنی آخرای فایت از همه اینا بهتره، فقط بهش ایمان نیاوردن. میدونین یعنی زیاد روش پرس بذارن، فشار بیش از حد روش میتونه خودشو ببازه. میتونه ببازه. میسی باربر هم علیکی ول معطله دیگه. اینم این فقط زیاد سر و صدا را میندازه. معمولیه. بد نیست بد نیست، خوبه. تو دخترها خوبه، جوونه. یعنی لنگ کفش کنه در بیابان نعمت هست. یعنی این از اونا بهتره. فایت قبلیش خوب اومد ناما جونیورس رو برد. مقابل فیورو نمیدونم چرا اینقدر بد مبارزه کرد. فیورو بیاد مبارزه کنه، تایتل شاتشو بگیره و کلکشو بکنن دیگه. دیوونه‌مون کردن اینا. ببخشید اینا دیگه دختر نیستن دیگه. و مانو فیورو به احتمال زیاد شب بیان بهش تایتل شات بدن. این فقط سر و پا مبارزه میکنه. اگر با شفچنکو مبارزه کنه بعد گنده هم هست یکم این مانو فیورو. فرانسویه. من میگم شفچنکو اینو میزنه. اینو یه بار میزنه. ارین بلنشفیلد کسی که بهش امید دارم، این به این امید داشتم، ولی خب یهو اومد به مانوفیورو باخت. اوه میگیم ارین بلنشفیلد یه شانس دیگه بهت میدم. میگیم ارین بلنشفیلد تا آخر امسال قهرمان، امیدوارم، وگرنه همون شفچنکو. جولیانا پنیا توی این کلاس وزنی داره با آماندا نونز الان لاس میزنه. میگه آماندا نونز برگرد فلان. جولیانا پنیا خوشم میاد ولی اصلا در حد قهرمانی نیست. این یکی از بدترین کلاس‌های وزنی یو اف سی، یعنی اصلا سوت و کوره. تنها کسی که اینجا مثلا بگو خیلی استعدادشو داشته باشه کیلا هریسونه. کیلا هریسون هم که تو فایت قبلیش مقابل کتلن ویرا به زور برد. اصلا دستش رو شد. همه فهمیدن که اون چیزیه که چیزی نیست که همه فکر میکنن. ولی خب با جولیانا پنیا مبارزه کنه مثل آب خوردن میزنش. آب خوردن هم که فکر نمیکنم، چون سر و پا ول معطله. استرایکر فوق العاده بدیه.
فقط میخواد یکی رو بگیره که مثلا بره تو همون جودو و جودوکاری و اینا. این کتلن ویرا میتونست بیاد ببره، ولی خب باخت به کیلا هریسون. ولی خب نزدیک نزدیک بود کیلا هریسون بزنش، ببازه بهش. به هر حال این کلاس وزنی خدا میدونه، من نمیدونم. هر اتفاقی میتونه توی این کلاس وزنی بیفته. اگر جولیانو پنیا یه سال مبارزه نکنه، هنوز کمربند دستش باشه، تعجب نمیکنه. یعنی در این حد. بچه‌ها تا اینجا ویدیو نگاه کردین، راستی لایک کنین، سابسکرایب هم کنین کانالمون رو، ویدیومون هم شیر کنین. آره اینم آخرین کلاس وزنی بود. بذار این پیش بینی رو کنم در نهایت. میگم آقا کیلا هریسون تا آخر امسال قهرمان. کیلا. ولی خب داستان همینه دیگه. این جولیانو پنیا نمیخواد باش مبارزه کنه. همش میخوام با آماندا نونز مبارزه کنم. اگر آماندا نونز برگرده که میشه آماندا نونز، شکی توش نیست. باش دیگه خدافظ. اونم آماندا نونز هم با کیلا هریسون آخه مبارزه نمیکنه. این چیزایی هستن که ضد برنامه کیلا هریسون دارن کار میکنن. اگر با کیلا هریسون مبارزه کنن این قهرمان میشه. در غیر اون صورت یا جولیانا پنیا یا آماندا نونز. بچه‌ها مرسی که تا اینجا نگاه کردین. ویدیو طولانی شد ولی خب همه شد یه ویدیو گذاشتم چون که همش به هم ربط داشت. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه بچه‌ها. تا ویدیوی بعدی میبینم تو. مواظب خودتون باشین. خدافظ.